سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. بریم سراغ تحلیل داگز در تایم فریم هفتگی. فکر کنم دو ویدیو قبلتر بود که در مورد تایم فریم هفتگی صحبت کردم. هنوز این کندل شکل نگرفته بود و گفتم که با بسته شدن این کندل به این شکل ما اینجا یک سوپلای زون داریم روی این کندل، اما هنوز کندل هفته قبل این آبیه هنوز کانسولیدیشن اوی نکرده بود و معنیش هم این بود که بستن یک کندل کامل زیر ناحیه سوپلای که باعث بشه برای ما معتبر بشه و متاسفانه این کار رو انجام داد و کندل رو خیلی بیریخت بسته. یک کندل دوجی آبی رنگ که حالا روی چارت من آبی سعودیه که همین باعث میشه قیمت به سمت پایین تر بره و گفتم که بهتره این کندل آبی که الان اینجوری بسته شده، دیشب اینجوری بسته شده، بهتره که این کندل اینجاها بسته بشه و اگرم اینجا کلوز نداد، بسته نشد، بهتره حداقل این شادویی که زده تا توی این ناحیه می اومد، یه جورایی مصرفش میکرد و دیدید که نشده. الان روی چارت رسم میکنم این موارد رو. خب دوستان، این همون سوپلای زون هفتگی هست که روی این کندل آبی تشکیل شده و میبینید که کندل هفته قبل نتونسته بهش برسه. ما گفتیم که اینجا داخل این ناحیه کلوز بده، همینجا کندل بسته بشه که خیلی هم عالی. نتونست، حداقل این شادو رو تا داخل این ناحیه می آورد که بازم نتونسته. ببینید به خاطر همون یه ذره کندل نتونسته وارد این ناحیه بشه که این ناحیه برای ما فعلا معتبر شده و گفتم اگه این حالت رخ بده اذیت میکنه. چرا؟ چون که اولا عرض ناحیه زیاده، تایم فریمش هفتگیه، از نظر زمانی واقعا حوصله سر بره و این کندل دوجی که خودش یه سیگنال نزول هست، تارگتی براش در نظر دارم این 72-71 فعلا و باید بیاد اینو تاچ کنه، احتمال زیاده تاچ کنه، چرا که این ناحیه از دست رفته. ببینید فلیپ شده. اگه من اینجا ببینید فلیپ شده این ناحیه و میتونه پایین تر بره، میتونه هم نره حالا، ولی خب بازم میگم با توجه به این کندل دوجی احتمال اینکه بیاد 72-71 رو ببینه خیلی زیاده. احتمال دیدن عدد 72-71 خیلی زیاده. اما در مورد الیوت ببینید دوستان، میتونه الان در حال حاضر که الیوت رو تشکیل داده در تایم فریم هفتگی. اگه اینو روی این چارت بذارم ببینید و این کندل قرمز، کندل هفته فعلی که 6 روز آینده بسته میشه، موج 5 الیوت هستش. شاید بگین چرا مثلا این موج 4 تا نوک این شادو نیومده. خب ببینید اگه حالت دیدن قیمت رو از روی کندل روی لاین بذارم، ببینید قشنگ مشخص الیوته. خب و بعد از موج 5 الیوت، یعنی بعد از این کندل هفتگی قرمز، ABC رخ میده. حالا ABC داخل این چارت، داخل الیوت های نزولی ABC سعودیه. پس الان من دارم در مورد 3 هفته آینده صحبت میکنم. اگه هر کندل رو یک موج در نظر بگیریم A و B و C، امیدواریم ABC که تشکیل میشه حداقل یک دیمنزون قوی رو تشکیل بده، یک کف خوبی رو اینجا تشکیل بده و سعودی بشه. بگذاریم فعلا تا اون روزا تحلیل آپدیت میشه. اما میخواستم بدونید که الان یک الیوت هم در تایم هفتگی روی داگز شکل گرفته و این موج 5 باید قرمز بسته بشه. پس کندل این هفته قرمز بسته خواهد شد، احتمال 90%. و بهتره که بیاد این تارگت 72-71 رو ببینه و تبدیل به شادو بشه، مثل این کندل هست، برعکسش رخ بده.
قرمز بسته بشه، شادوش هم از پایین بلند باشه. اگه این حالتی رخ بده بسیار عالیه و باید به این سطح حمله کنه. در آینده با این سطح درگیری خواهد داشت. بازم میگم بهتره که ABC که میخواد شکل بگیره قیمت رو حداقل تا داخل این سوپلای زون بیاره. اما تایم فریم روزانه، خب دوستان در تایم فریم روزانه همین الان قیمت ریخت. در تایم فریم روزانه بذارید اینا رو پاک کنم اول روی 4 ساعته. ما اینجا یک ناحیه مشخص کردیم، حتی مصرف هم نشد. در آینده این ناحیه تاثیر خودش رو خواهد گذاشت. ببینید این ناحیه در آینده حتما تاثیرش رو میذاره و چه بهتر بود که الان مثلا دیروز این ناحیه تاچ میشد بعد میریخت مصرف میکرد. بگذاریم از این تریدینگ رنج خارج شده و گفتم زیر این ناحیه اومده. دقیقا همین الان داشتم ریکورد میگرفتم قیمت ریخت. خب در تایم فریم روزانه داگز داخل این کانال نزولیه، این کانال تقریبا کرم رنگ که کشیدم مشخصه داخل چارت، داخل این کانال نزولی هستش و ببینید اینجا یک کف، دو کف، سه. معمولا بعد از زدن کف سوم، تاچ شدن سوم کف کانال، قیمت یه جورایی دیگه ترمزش رو میکشه و تغییر روند رو داریم. بذارید ببینم میشه بکشم. خب همچین چیزی میشه. ببینید یه بار برخورد کرد با کف کانال، دو بار و سومی یه همون محدوده 72-71 باشه، بهتره باشه. خب در تایم فریم روزانه داخل این کانال نزولی هستیم و فعلا منتظر این تارگت باید بمونیم دیگه. چیز زیادی نداره تایم فریم های پایین‌تر. روی هفته‌ای الیوتش رو براتون گفتم. پس منتظر این تارگت نزولی هستیم 72-71 و این ناحیه هم فیلیپ شد. اگه کندل 4 ساعته تقریبا 2 ساعت دیگه بسته میشه، قیمت زیر این ناحیه کلوز بده میتونه بهش پول بک بزنه و مجدد بریزه. پس تحلیل کلی داگز اینه، فعلا روندش نزولیه تا این تارگت، باید واکنش ها بررسی بشه. این تارگت 72-71 برابر با کف کانال روزانه میتونه باشه و این امتیاز خوبیه. معمولا بعد از 3 بار تاچ شدن کف کانال قیمت یه جورایی دیگه ترمز میگیره روند نزولیشو و دیگه به فکر برگشتنه. چیز زیادی برای گفتن نیست، فقط این ناحیه تاچ نشد و در آینده تاثیر خودش رو میذاره. این ناحیه هم دیگه براتون پاک کنم. اگه سوالی در مورد داگز بود بپرسید. و دلیل این ریزش ها هم همون کندل هفتگی بود که بهتون گفتم، دوجی و آبی رنگ بسته شده بود که خودش سیگنال نزول بود. دیروز بسته شد و من امروز فرصت کردم براتون ویدیو ضبط کنم. اگه سوالی بود بپرسید. فعلا خدا نگهدار.